تو همین سراغ کوچیکه؟ نگاه کن داره کرم بازی کنه فکر یه مشکم تحصیل نبست ماما اینا کی برات خرید؟ تشکر کردم کمکت کنم خاطر؟ نایده یه چاقو بیارم بیام با خودشون کنم من تازه لک نزنیم بتا این لکش دیر خشکی بود از اونه که دیر خشکه و دیرم کرد خیلی دایه رو مامانش ول کردن اتفاقا داشتن صبحی بلش که بیرادی دستش دیر قبل مستو جناب ایکون بازم دوره فان خوه میرش ایفی دوار کشی که بیکن مرسی خیلی برامونه بوش آسای آزان بس هم بگو اتفاقا با همه در دل بگو فکر وی کاش خوبی کشیدی کم برامونه بوش واسه تازه پیدر سر می دلونه شد به هر حال منت شی کشین دوار وی قشنگی چقدر قشنگه یا خب پیما کار وی خوشی بی وقتی پر معتاد بوده و چی داره بخوره ایدی هونه هم خود ناره مستجره بدبخت ولی یک پر قشنگه خدا داشت خب این مامان چه؟ گل چدی؟ گل آبی یه رنگ خوشگه من بوش میگه چه این بازار غیبت گرم برادر فون رو بذاره عالیه بذاره بله فون رو بذاره عالیه تا خوانده داشت کافشانی کسی خیلی گوشت بیام چیزه آورمانی ترسیم نبودم خونی سایده اونگوی سنگین بازی اکل کنم چاش دل برسیم تو نی بینه درست شد استاس نکسب چرا میخوام گربه بیام بیا داخل میره نه نسوزه بیا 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 بشی بیا بیا نسوزی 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 داغه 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 بشی مدرسه چه خوشگلین شما اوری اوری گوشته اوری اوری پارکور اوری اوری گوشته ها قشنگ هرچیه شبیه سیسه خمونه ولی نه ولی سیسه نیست برای تو یکی ها تنجوبت
قشنگه. شبیه زلزلک میمونه ولی سیسه نیستن. اون فقط قشنگه، چیزی خاصی نیست. خوش گذری رو؟ خوبه. حال تنگای بهتر رو بیام. زیاد از فکر میکنم. اگه بخوام زیاد کنم درگیر کنم سفر در مار میرسه. به قول نگاهی شهر ما پشت ابر میمونه. بله. بالاخره سه گل بالا. خوش میاد منظورت. ولی چون ما پشت ابر میمونه حالا هر اتفاقی بود دور یا زود مشخصی بود. 100%. ما هم ده میرید دروس که اصلا حالم خونه بیم فکر میکنم اگر واقعا یه اتفاق بسته بود بینشون چاره ای دارن جدای اون باش شاید چیزی نیست الان میخواد چلفه چید. صفحه برنامه هوایی هم دامه شدیدی آزادی سی کره یه دیس چی چه بابل برزومونش هستی یا نه؟ برزوم سنو هیدی بیا مسئله کردن لینا ما کرم تو کی ازت گرفته بود؟ چرا کرم بهشون دادی؟ خیلی کردی به مرگاه اینو بیا برام ماشی به مرگاه محمد اینو ماشی برده جنسی خسته و به فاطمه نه؟ خوش گذشت؟ حال همی که تو لنا از او جریانات دیگه خلاص و بینا لنا از او فکر راه پیدا کن شکر حالا هواش هم رو بیدنم با هم بشنم خیلی خوش بگذاریم بعد یادش لینا خانم بابا قربونت برم جون پرتغاله نه ایدی ممنون مواظب قهرمان رحمان عموداد
به تا شهر یه لحظه بزنیم بیرون باش. یه جایی که درخت بود، جنگل بود. تا بزنیم بیرون باش. لینا باشنته بابا؟ بله. آره. چه میخوای؟ چی میخوای؟ دیگه بایسته بعد میخوایم بریم با یه لحظه دیگه بارون چی تا زیاد میگه؟ هموسی که خود میان گم پلاستیکه بچه کشی فکر نکنم بارون بود. کم بارون میاریم. هوا صافه یهو. کم بارون بیاریم. شمال و بارونش کم بارون بیاریم. این سبب لینا شیشه ماشین رو بیا بالا. ساری گردانش هم باور سر بابره باور سر سواد بود تهران آفرین لینا 8 بعد 9 آفرین میگه بابا جون رو دوست نداری؟ میخوای با مامان جونت؟ بگو بابا جون نکنه خب پاشو صد خورده برم یک کمر بنده بره که نره برو گم شد بده وایسا بد بدم وایسا بد بدم
قشنگه. ها؟ جارو و حسیر خیلی هم خوشگله. صنایع دستیشون ها. همیشه شمال دوست داشتم. قشنگه آبا باشه داشت. حالت نگاه بهتر رو بیا. خدا روش. چقدر اینا کثیف کردن مردم تو پای تفریح. پلاستیک رو داشتیم متاسفانه اهمیت اصلا بعضی خیلی کثیف کاری کردن. خیلی باید جوری استفادهش کنیم؟ دارال رو درست کنم دونه دونه داره بعد با خودشون ابافه میشه با بافشون ها؟ با ابافه خیلی قشنگه. ببین همه بعد سپر هیچی درگی نیده چی کنه هوا سلناه زنار استفاده میکنه یا خالی بله اشتباه نه؟ 14 کیلومتر اشتباه باید پشت سر هم بره نباید یا شلوغ قوی خوش گذاشتم؟ تو چه؟ خدا رو شکر هر جا آباد بود من خوشم خدا کنم چه من؟ همچنان چه انگار دو پهلو حرفی زنی ناراحتی نه ایران چه پیسه مرخبی یه دونه لیوان تو بیاد تو جلو نایم شیشه آوردیش؟ دلم یه کوبیده خواست دلم نسیم خوبی ده؟ دلم کلپاچه خواست دلم کوبیده خواست
حالت بهتر بود. بردمون یا خدا آب گرفته یه وای قایقی خانه ای تیو بلنا نبه تالنا برم اینش بازی کنه. یا خدا اپراتور رو خانه دقیقه 15 دقیقه در رسیده. الان اسمش چیه؟ یو چالوس. بعدش رو همون نمک آبرود یه ایمونیم امشانم. نمک آبرود خیلی جاش قشنگه ولی این به شوی روسته منم. مونه اجاره چه این؟ ما فقط کارمون اجاره کنیم. یا وقتی
آدم مسافره دیگه باید هر شو یه جایی اجاره کنه. اجاره نشه گرونه، اگر هم مثلا همراه نشیم خیلی گرونه. چند روز دیمونینی رو؟ دو روز، دو سه روز بیشتر نمیمونه. یه بره نه؟ چه نیدم؟ خوره سپاس. چقدر خوبه. درخت پرتقال هم دارم. حیاتش دلنشینه. پرتقال لگو زمستون رسه. با واسه تا زمستون. یه کلبه چوبی رو داره خیلی خوشگله. نگی با بیارم یه سیلش کنم. اجارهش خیلی گرون باید. چقدر؟ 10 تومن. چقدر زیاد؟